آژیر خطر در شمال اسرائیل به صدا در اومد. چندین موشک توی اسرائیل شلیک شد. دیشب هم خوش اومده اینجا 4 موشک از ساعت داره مناطق در شمال اسرائیل شلیک شد. اسرائیلی در منطقه سور در پیشوات کیلومتر 80 کیلومتر دیسوترسا 70 کیلومتر کسی و هویت کسی که سابسکرایب لایک و لایک نرسیده، اما دیروز در حمله پهپادی سابسکرایب لایک کام با لایک پس از تو کار فرستاده جو بایدن در لبنان به سر میبره و با دیدار کرده و تلاش میکنه که به گونه‌ای آتش بس را در اونجا به انجام برسونه و حداقل از بزرگ سیتایی فردا که قرار هستش که یکی از مهمترین نشست‌های آتش بس در قطر برگزار بشه. آماده میشن اسرائیل این نشست شرکت میکنه. ایالات متحده، قطر تو پتی از بیانیه‌ای که فشار داده بودی در این نشست نمیخواد که شرکت بکنه هستش که این مذاکرات البته شرایطی را حماس قائل شده و اینکه یکی از اونها اینه که باید توافق بدون دستبرد در اون همان توافقی که جو بایدن چند ماه پیش اعلام کرده، آنچه که اسرائیل اون را قبول نمی‌کنه و میگوید که در اون زمان هنوز اسرائیل در کریدور فیلادلفیا نبوده و ارتش اسرائیل این مرز بین مصر و غزه نداشته و اکنون هم حاضر نیست که از اونجا در مرحله اول قرارداد خارج بشه. اما در هر صورت جنگ را به پایان برسونه. یاد کن لایک کن سابسکرایب کن با وقت آقایی هسته خاصه لابیسی خوابه سابسکرایب کن لایک کن یادش کن کن سنگو بزنه